اینمیار اگه پلان مرا پرسان کنید پلان خودتان پیش بریم، کل پلانای ما پلانای دنیوی و نفسی است. والا من میخوایم دکترا بگیرم، باز بعد از دکترا ما استاد شدم، باز بعد از اینکه استاد شدم باز یک پروژه تحقیقاتی رو بگیرم، باز پیسه دار شدم، باز خانه بخرم، باز بچه کنم، باز چوچه کنم، باز بمرم. والا من چی میکنی؟ والا من میخوایم یک دکان جور کنم، دکان رونق بتونم با سوپرمارکت تبدیل کنم، باز پیسهش جمع کنم، باز یک خانه بخرم، باز خانه خریدم دو منزلش کنم، باز نواسه خود زن بتونم، باز بمرم. همین کل لگیره که میبینین شما آرزوهایش آرزوهای دنیوی است. چرا؟ به خاطر که نفس داره، نفسش انسان متمایل به دنیا میسازه، نفسش دنیا را ارزشمند برای جلوه میده، نفسش دنیا را برش طولانی جلوه میده، در حالی که دنیا هیچ بقا نداره. بسیار از مخلوقات خدا، میلیاردها میلیارد مخلوق خدا که در روی زمین بودن، به می آرمان ها و به می هوس ها مردن، از زمین رفتن و هیچ آرزویشان نرسیدن. اگر رسیدن هم یک چیز بسیار موقتی بود. خب یک خانه جور کرد، یک دو منزله هم جور کرد، یک بغلکش خوش بود، بالاخره تکلیف قلبی داشت یا تکلیف شکر داشت یا فشار بلند داشت یا بالاخره در یک جای یک عملیات شد یا یک تکر کرد یا یک حادثه حتما یک بانه پیدا میشه، ولی در اصل اجلش آمد و وقتش پوره شد، امتحانش تمام شد، بخیر رفت. بسیار کم از انسانهای فرزانه و انسانهای آگاه و انسانهای با معناست که فراتر از دنیا فکر میکنه و به خاطر خدا و به خاطر خوشنودی خدا و برکت رشد روحی که داره اینا فراتر از دنیا برنامه می داشته باشن. دنیا را فقط یک بازیچه طفلانه فریب بیش نمیدانند. دنیا را مثل می جرنگانه میمانه که به طفل میتی، طفل موقتا بازی میتی. این دنیا را میره کم فکر میکنه، هیچ زیر تاثیر جلوه های دنیا نمیره، زیر تاثیر زن فرزند دنیا، زیر تاثیر مثلا شوهر و بالاخره دیگه گپای دنیا، زیر تاثیر مال و متاع دنیا، زیر تاثیر هیچ چیزی که ایر از یاد خدا غافل بسازه، از یاد خدا محروم بسازه و از رفتن به سوی خدا و برای نجات مخلوقات خدا ایر محروم بسازه، جلوش گرفتن نمیتونه. این آدم یک آدم با برنامه می باشه، این آدم یک آدم استراتژیست می باشه، این فقط و فقط دورنمای خدا، آینده بعد از مرگ خدا متوجه است. آیگان تا میگه آینده نگر باش. اصل آینده نگری همی است که زندگی بعد از مرگ تا فکر کنی. زندگی بعد از مرگ به این معنی نه که در دنیا ترک دنیا کنی، نه، دنیا بریم است که تو از طریق دنیا به بعد از مرگ رسیدگی کنی. در این دنیا زندگی کنی، همه چیز داشته باشی، سرش رای نزنی، مال داشته باشی، محبت برش نداشته باشی، زن فرزند داشته باشی، حسن برخورد داشته باشی، شوهر داشته باشی، بالاخره در خدمت شوهر باشی، احترامش داشته باشید، حتی بالاخره اطاعت و فرمانبرداری اگر شوهر صالح و صدیق بود ازش داشته باشی. البته در چوکات از اینکه از بندگی خدا نمانی. اول حق دارد خداست. کی خلقت کرده؟ خدا خلقت کرده. چشم برات کی داده؟ گوش برات کی داده؟ قلب برات کی داده؟ نفس برات کی بخشیده؟ مرگت پیش کی؟ زندگیت پیش کی؟ جنت پیش کی؟ دوزخ پیش کی؟ حساب کتابت پیش کی؟ کارت پیش کی؟ بنده است پیش خدا. بنابراین عاقلانه نیست که آدم خدا را با کس دیگه تعویض کنه. عاقلانه نیست که آدم محبت خدا جل جلاله را با محبت غیر خدا انسان عوض کنه. پس نسب العین انسان، چیزی که در پیشروی نظر انسان همیشه باید باشه ایست که او خوشنودی خدا باید باشه، که به خاطر خوشنودی خدا ما چی کرده میتونیم حیات خدا چطور مزین میسازیم.